شمع می سوزد تا روشنایی را به جهان ببخشد. درود خدمت همه دوستان عزیز. فتانه هستم، به کارگاه شمعسازی من خوش اومدید. آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش شمع بابا نوئل هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. آخرین مرحله از شمع ست کریسمس بابا نوئل هستش. امروز آموزش بابا نوئل رو برای شما میذارم. وسایل مورد نیاز پارافینا هستن یا سویا وکس ها، یعنی سویا وکس ایرانی که درصد چربیش کمتره و سویا وکس خارجی که درصد چربیش بیشتره، یا میتونین از 3% سنگین یا 1% سنگین استفاده کنید. قالب بابا نوئل هستش، فقط این بابا نوئل جزئیات زیاد داره. سعی کنین که قبل از استفاده از این خوب بشورین، تمیز کنین، خشک کنین، اصلا قطره آب داخلش نباشه که حفره ایجاد بشه و جزئیاتش کاملا بیفته. اینا هم که بچه ها شمعی بودش که درست کردیم، گوزن و خونه درختی. فتیله هستش که پارافین زدم آماده اینجا گذاشتم. این شمع بابا نوئل هم مثل همین گوزن رنگ کرم درست میکنم. برای اون مقدار پارافینی که بهتون معرفی کردم این مقدار رنگ بهش اضافه میکنم، رنگ جامد، رنگ مایع کرم نیست، یعنی وجود نداره، از رنگ جامد استفاده میشه. قیچی، سوزن بزرگ که فتیله رو ازش رد کنم و نگه دارم. برای شروع کار ابتدا پارافین ها رو میذاریم به طریق بنماری که ذوب بشه. قالب رو خوب تمیزش کردم، شستم و با یه دستمال خشکش کردم. حالا این قسمت وسط قالب رو در نظر بگیرید. این سوزنم که فتیله ازش رد کردم، قسمت وسطش رو نگاه بکنید شما و بعد این سوزن رو از داخل این قالب رد کنین و از این قسمتش در بیارین. قبل از اینکه پارافین رو بریزم داخلش کاملا سشوار میگیرم، قالب رو خوب گرمش میکنم و بعد اینو چسب میزنم و فیکسش میکنم، بعد پارافین میریزم داخلش. رنگ رو ریختم و هم زدم، رنگ کاملا داخل این پارافین حل شد. میریزم داخل لیوان کاغذی که بتونم راحت تر بریزم داخل قالبم. خب این چون جزئیات داره، کلاه داره که قسمت پهلوی کلاهش منگوله داره، یه مقدار که میریزین اینو چند بار به این صورت تکون بدین تا کاملا داخل جزئیاتش بره. خب این یه مقدار فتیلش رو بچه کوتاه میکنم چون خیلی بلنده. حالا قسمت بالاشو با نگهدارنده اینو فیکسش میکنم، منتظر میمونم تا خشک بشه. اینو بهش زمان کافی میدین تا کاملا خشک بشه، حدود 3 ساعت تا 4 ساعت زمان میبره. زود از قالب در نیارین چون این جزئیات زیاد داره، ممکنه که داخل قالب بشکنه. حین خشک شدن ممکنه که گود بیفته، حفره ایجاد بشه. من تو نکات شمعسازی آموزش گودگیری رو گذاشتم، لینکشون بالا میذارم، اگه ندیدید برید ببینید. خب این شمع بابا نوئلمون هست که از داخل قالب در آوردم. حالا میخوام کل اینو رنگ‌آمیزی کنم با رنگ‌های اکریلیک، قرمز، مشکی و طلایی. اینم که قلم‌ها هستن. حالا شروع میکنم.
نکته ای رو اینجا میخوام بهتون بگم، اینکه وقتی مثلا دارین رنگ قرمز، حالا دستکشش و لباس رو دارین رنگ قرمز میزنین، بعد بعضی از جاها ممکنه که این رنگ قرمز بهش بخوره که نباید اونجا قرمز باشه، میتونین با پارافین مایع این قسمت ها رو خوب تمیزش کنین، کاملا پاک میشه، تمیز میشه. حالا این دستش هم قرمز میکنم، این جایی که باید قرمز باشه رو رنگ قرمز میزنم. ببینید مثلا من الان دارم اینجا قرمز میکنم، یا مثلا بر بخوره به این کیسه پشتش، اینو میزنم به پارافین مایع. البته قلموی تمیز رو باید برداریم، میزنیم به پارافین مایع، روی این میکشیم، ببینید خوب تمیز میشه. دستش رو رنگ قرمز میزنم، ولی این قسمت مچش رو که این یه بند داره میذارم همینطور رنگ کرم بمونه. بچه‌ها ببینید وقتی که میخواین شما این بابا نوئل رو رنگ کنین، این کیسه پشتش رو رنگ نکنین تا بتونه تکیه‌گاه دستتون باشه. ببینید با این انگشت اینجا رو نگه دارین، همه قسمت‌هاشو درست کنین. وقتی که تموم شد اون وقت اون رو بذارین رو زمین، قسمت کفشش رو رنگ مشکی کنین. ببینید الان من تمام لباسشو، یعنی این پاهاش بود تکیه‌گاه من که من میتونستم نگهش دارم، لباسشو، کمربندشو، همه قسمت‌ها رو قرمز و مشکی زدم. وقتی که میخواستم این قسمت نیمه پاشو قرمز کنم، اینجوری این کیسه‌شو نگه داشتم به این صورت با این قسمت پاش که بتونم این قسمت نیمه پاهاشو رنگ کنم. حالا فقط مونده این قسمت کیسه‌ای که کادوهای بابا نوئل داخلشه با یکم کفشش. اینو به این صورت اینجوری نگه میدارم که بتونم کفشش رو رنگ کنم. بعد آخر اینو رو زمین نگه میدارم و کیسه پشت رو طلایی میخوام رنگ کنم. قسمتی از کفشش و کمربندش که دورش نگاه کنین هنوز سفید هست، رنگ مشکی نمیگیره. دور این کمربند و دور این کفشش که در واقع پلاک کفش و کمربند هستش و طلایی رنگ میگیره.
خب اینم از شمعای ست کریسمسیمون. اینم ظرفی که میخوام داخلش تزیینش رو انجام بدم. یه مقدار پارافین رو ذوب کردم، رنگ سفید داخلش ریختم که فقط قسمت پایین سطح رو بگیره. حدود 1 سانتم باشه کافیه. اینو میذارم یکم خشک بشه. میخوام اینا رو تزیین کنم داخلش. یه مقدار ترچ میگیرم که سطحش یکم نرم بشه و بعد اینا رو داخلش میچینم. اینم از ست کریسمسی. دوستان عزیز و همیشه همراه هم، آموزش امروز شمع بابا نوئل هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.